السلام علیکم ناظرین، امید منم خوب باشین، جور باشین. بوری امروز اڑوک بوری شما را د اڑوک ببرم، چکری اڑوک دیایی. یعنی است رای اڑوک، ای رای اڑوک است. اینه د اڑوک رسیده مو د خود اڑوک، لیکن راه بسیار خراب است. سیلاب بسیار راه را خراب کرده. از اینجا بسیار راه مو باید پیدل بوری. سامانه را پشت کرده ببری. گاڑی تا از اینجا امده پیش رفته نمیتونه گاڑی. پیش بوری همیتر. اینک فیملی ده اینجا امده گاڑی روک است. آوام کم شده، آوی اڑوک بسیار کم شده. این آو ما فیملی بسیار ماشاءالله زیادم ده، مردم بسیار زیادم ده. تمام زیاده تر مردم از مو هم ده چکر. اڑوک ماشاءالله تمام خالی ازره شور مخره. هر لبه که تو همونه تمام ازره شور مخره ده اینجا. چیکار نین؟ مایی چیکار نین؟ ها؟ مایی است؟ تایسنگ پود موشه مایی. و ساتی ونو تو چر گریه مونی؟ ها دیگه او بازی مونه، خوشحالی مونه، تو گریه مونی؟ گم شده؟ ها گم خونه شده. این گریه که در ایه در اینجا بقد بگی گم شده اینی. اون دیگه در او خوشحالی مونه و بازی مونه. این گریه که در ایه. این بچه ها اینجا و بازی مونن. توخیم اینا بازی کن. ماشاءالله بیا بازی کو استاد، بیا بازی کنو. او یخ کده مگه بسا مر یخ کده. اینا ماشاءالله فوتوها گرفته رایی است بچه جوانا. شما باردر را کراس کردین، یعنی باردر را توف اینجا کراسی زده، یعنی باردر را غیر قانونی کار کردین. اینجا این رسی زده کیازی رسی پیش نرین. بعضم بچه از مو پیش رفته، دخترو پیش رفتن. اینجا یعنی رسی را زده که از این رسی پیش نرین. بچه از مو پیش رفته، دخترام پیش رفتن او بازی مونن. اوه چرا او بازی نمونی؟ حالا او بازی کو، حالا زیراوی ده ساتی. ها زیراوی نمیسنی؟ زیراوی ده حالا زیراوی ده بلیز بنندازاو. اینا بیا حالا بیا ما بلیز تو او میندازم، تو بلیز ما او بینداز. حالا کی زور موشه. حالا اینا ما زور شدم تو تاکدی از گیرم. امیتا تا بوری بچه دا تا ما بازی منه.
فرحان الیاس چطور هستی؟ او بازی نکردی؟ امین چک زیراوی دی الا فرحان الیاس او نه بله تاو مندازه بوری تا بوری ماشاءالله بچه ها بسیار جوش خروش هستند یه نه چیزی راوی میزنه تو ساتی یه نه چی آوازی بونی آوازی کولا حالا زیراوی ده ما ویدیوی تو جور مونم زیراوی ده ساتی شباش ساتی را حالا نه یخ کده تو را اوه ها نه زیراوی ده ما ویدیوی جون گود آلی زولا با زیراوی زده بیا پس کو ساتی تو اینه ماشاءالله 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 بچه ها بسیار ده جوش خروش هسته او یخه؟ کلو یخه ناو اینه ای دوی دیگر یخ کده ساتی یخ کده تور اینه چی آوازی مونه اینه زیراوی زدی فامیلی زیاد آمدن اونجی بال شیشتن اونجی تنت هم زدن شیشتن چند فامیلی آمدن؟ اوه ماشاءالله موم سه فامیلی آمده اینه ماشاءالله زیراوی مزدی؟ سبا اینه ده زیراوی ایچی نم نزیراویه سر تو تایاو اید نرافت سر تو تایاو بورا اینا آن حالا سر تو تایاو بورا ساتیه سر تو تایاو بورا یاد نداری زو علایشی؟ اونو مگه زو علایشی یاد ندارم Ja. İlyas! Ya İlyas! İlyas! اینه نیش ماشاءالله چی کلان درخت است سدابهار درخت بلند رفته بچه ها بله موترسایکل هم آمدن اینه Ya kurma ya. Şafir. Başla. Başla.